صدای بوفالوهای خروشان، نجوای پرندگان و غرش دوردست شیرها همه در هم آمیخته بودند و در جای جای اون میشد سمفونی زندگی رو شنید. و در برابر عظمت طبیعت میشد به راحتی احساس کرد که ما هم ذره‌ای از داستان بی‌پایان زندگی، مرگ و تولد دوباره هستیم. اینجا این پرنده‌ای که میبینید قلتزن سینه یاسیه و دلیل اینکه بهش قلتزن میگن به خاطر حرکات چرخشی آکروباتیکشه در پرواز. و این هم قهرمانان کوچولوی دشت‌های آفریقا، دیک دیک ها. این دیک دیک های کوچولو که در واقع یک نوع آهوی خیلی کوچیک هستش، با یه صدای کوچیک مثل باد بین علف ها ناپدید می شدن. اینجا هم یه باز آوازخوان تیره رو می بینید. این هم یه پلاور سه‌نواره کوچولوه که توی گل و لای در حال گشت و گذار برای پیدا کردن غذاست. این هم یک فرانکولین گردن قرمزه و البته چندین پرنده گینه‌ای یا مرغای مروارید با اون بدنای گرد و کلای آبی رنگ بامزه‌شون و تاج کوچیک نارنجی و مدل جدی راه رفتنشون درست مثل یک گروه سرباز بودن که به مأموریت مهمی میرفتن. این پرنده ها فقط وقتی واقعا در خطر جدی باشن پرواز میکنن. این هم یه قمری طوقی آفریقایی. این هم یه زنبورخوار کوچیک. اینو پرنده بعد از شکار زنبور اون رو به شاخه درخت میکوبه تا قبل از خوردن نیشش رو خارج کنه. این هم یه سنگچین زنگی هست با گلوی زرد و به خاطر نقش بدنش دیدنش بین سنگا خیلی سخته. این هم یه گاوچران نوک سرخ که بیشتر روی بدن حیوانات بزرگی مثل بوفالو، زرافه، کرگدن و گاوای وحشی میشینه و کنه ها، انگلای پوستی و حتی خون از زخمای کوچیک این حیوانات رو میخوره. بعضیا بر این باورن که گاهی از قصد زخم این حیوانات رو مدت طولانی باز نگه می‌داره که بتونه ازش تغذیه کنه. یه وندره بال سفید و یک شنچر کوچیک. شنچر یعنی پرنده‌ای که در شن یا گل و ماسه چرا میکنه و دنبال غذا میگرده. اینم فکر کنم یه عقاب دشتی هست. و این هم چیتا، سریع ترین حیوان خشکی در جهان که میتونه در عرض چند ثانیه به سرعت 100 کیلومتر در ساعت برسه. برخلاف شیر و پلنگ، چیتا تنهایی شکار میکنه. در این منطقه هنوزم مردم ماسایی زندگی میکنن. مردمی اصیل با لباسهای بومی رنگارنگ. اونا هنوزم توی خونه‌های گلی کوچیکی زندگی میکنن که از گل، چوب و الیاف گیاهان و فضولات خوش شده دامها درست شده. شغل اصلیشون دامداریه و گاو و بز و گوسفندشون تمام داراییشون هست. بعضی از جواناشون انگلیسی بلدن و با توریستا خوب ارتباط میگیرن. حضورشون اون منطقه بکر بودن و اصیل بودن این منطقه رو به آدم یادآوری میکنه. در مسیر سفر این شانس رو پیدا کردیم که از طریق راهنمامون کریم بتونیم با یکی از بومی ها گفتگو هم بکنیم. یکی از چیزایی که توی حرف زدن با اونا فهمیدیم این بود که چند همسری توی فرهنگشون چیز عجیبی نیست. خیلی از مردای ماسایی، مخصوصا اونایی که دامای زیادی دارن، بیشتر از یک زن دارن. داشتن زنهای بیشتر هم یه جور نشونه اعتبار و ثروت محسوب میشه. هر زن معمولا یک کلبه جداگانه داره و همه خانواده در یک محوطه محصور زندگی میکنن و هر یک از زنها با بچه‌هاش توی یکی از این کلبه هاست. این مدل ساختار خانوادگی توی فرهنگشون یه ساختار کاربردی و پذیرفته شده است. در هر صورت به نظر میرسه
با وجود مدرن شدن قسمت‌هایی از زندگی هنوز قواعد زندگی سنتیشون کار میکنه. پافشاری این مردم برموندن توی سرزمین خودشونم برام خیلی جالب بود. با وجودی که دولت امکان و پیشنهاد مهاجرتشون رو به مناطق شهری داده، ولی اونا ترجیح دادن که در منطقه بومی خودشون با امکانات کمتر زندگی کنن. اونا به زمین، دام و سبک زندگی خودشون وابستن. برام خیلی جالب بود که حتی جووناشون با اینکه دسترسی به موبایل و اینترنت دارن یا بعضی وقتا به شهر رفت آمد میکنن و حتی دانشگاه میرن، بازم خیلیاشون ترجیح میدن توی قبیله خودشون بمونن. انگار یه چیزی توی اون زندگی ساده و نزدیک به طبیعت هست که براشون از بقیه چیزا ارزشمندتره. بعد از یک روز پرماجرا و پر از تجربه‌های منحصر به فرد، ساعت 5:30 در گورونگورو ویلد کمپ بودیم. اونجا دعوتمون کردن بریم با هم غروب آفتاب رو تماشا کنیم. در اونجا با افراد جدیدی آشنا شدیم و از تماشای غروب خورشید لذت بردیم و همگی با هم کلی رقصیدیم و بهمون خیلی خوش گذشت. اتاقی که بهمون دادن یک چادر بزرگ یا لوژ بود که بالای زمین روی یک سری میله بنا شده بود و خیلی امکانات خوبی داشت که بیشتر از حد انتظار ما بود و تختای خیلی راحتی هم داشت. از اونجا چشم انداز خوبی به ساوانا داشتیم و میشد حیواناتی هم که از اون اطراف رد میشدن ببینیم. روز بعد در طول مسیر برای پرنده نگری دور یک دریچه کلی مناظر زیبا و حیوانات مختلف دیدیم. وقتی کنار دریاچه رسیدیم برای من مثل رسیدن به بهشت بود. اونجا صدها فلامینگو کنار آب و توی آب بودن و انواع پرندگان دیگه و همینطور دورنای تاجدار رو از فاصله خیلی نزدیک میشد دید. اونجا پرندگان و حیوانات از انسان ها نمی ترستن و برای همین خیلی به ماشینای توریستا نزدیک می شدن. صدها پلیکان در حال پرواز و ایبیس ها و فلامینگو ها و البته خیلی حیوانات دیگه. و اینم یک قاز بالخار که ظاهراً یک خار روی آرنجش داره که در درگیری های قلمروی یا جفتگیری ازش برای زدن بقیه نرها استفاده میکنه. اینم اردک انقار صورتی یا اردک کیپ، یک آبچلیک پا بلند و اینم یکی از پرنده های مورد علاقه ویژه من، اواسط سیاه سفید، پرنده با ظرافت ویژه با نوک خمیده به سمت بالا و ساختار بدنی بسیار هنرمندانه و این یک کفتار که دور و بر پرنده ها میچرخید. اینم یه جور چکاوکه، فلامینگوی کوچک نابالغ، اینم بالغش هست. جای دورناچه کوری، ابهت خاصی با گردن بلند و نگاه مطمئن در حال قدم زدن هست. انگار پادشاه منطقه است. واقعا خوششانسی بود که این پرنده زیبا رو تونستیم از نزدیک ببینیم. این هم یک سلیم طوقی کوچک. اینجا هم یه لکلک نوک زرد میبینیم که به نظرم از پرنده‌های بسیار جالب این منطقه است. و یک فلامینگو در حال بلند شدن از سطح آب برای شروع پرواز. پلیکان سفید بزرگ که ماهی ها رو توی کیسه زیر گلوش گیر میندازه و نوش جون میکنه. یه گروه اسب آبی در حال استراحت.
و از همه جالبتر البته نماد آفریقا، دورنای تاج طلایی آفریقایی، یکی از زیباترین پرندگان آفریقا و بسیار باشکوه. مثل بقیه دورناها با رقص‌های جفتگیری منحصر به فردش آدم رو مجذوب خودش میکنه. تجربه دیدن این پرنده ها و رقصشون همیشه به هم یادآوری میکنه که به عنوان مسافران گذرای زندگی شاید بهترین کار هماهنگی و رقصیدن با نغمه بیپایان زندگیه. تماشای اونها الهام بخشه، چون یادآوری میکنه که زیبایی واقعی نیازی به هیاهو نداره. کافیست خودت باشی در تعادل با طبیعت، بی نیاز از نمایش. آرامششون، شکوهشون و حضور بی ادعاشون دعوتی است به زندگی ساده تر، عمیق تر و اصیل تر. فکر میکنم سفرمون به تانزانیا چیزی فراتر از یک ماجراجویی معمولی بود. انگار قدم گذاشته بودیم به دنیای دیگه که کمتر توسط انسان دستکاری شده بود. دشت‌های پهناور، آسمانی که شبها با هزاران ستاره روشن میشد و حیات وحشی که با شکوه و بی ادعا در قلب طبیعت جریان داشت. همه چیز اونقدر زیبا بود که برام بسیار سخته که توصیفش کنم. هر روز در این سرزمین پر از لحظه هایی بود که دلم می‌خواست زمان در اون لحظه ها متوقف بشه. آرزو می‌کردم که میتونستم همینجا بمونم. جایی نزدیک به طبیعت بکر. جایی که زندگی با ریتم واقعی خودش پیش میره. اگر هنوز جایی هست که طبیعت رو از نزدیک لمس کنی و صداش رو بشنوی طوری که قلبت رو بلرزونه، اونجاست که باید بری. برای من این بار تانزانیا بود.